عرض درود و سلام و احترام خدمت یکایک که شما بینندگان عزیز و گرامی برنامه بازشناسی باورها از دریچه و پنجره تلویزیون پارس در روز سه‌شنبه 8 آبان ماه 29 روز از ماه اکتبر در خدمت شما و مهمان خانه شما هستیم. بعد از یک تأخیر 1-2 هفته‌ای به دلیل کسالتی که برای بنده پیش آمد نتونستیم در خدمت شما باشیم و اون کسالت هنوز هم با ما هست، و اگر در حین و میان برنامه بعضا با گرفتگی صدا مواجه شدید نخست پوزش خواهیم. پس پیرامون مسئله پولمولوژی یا شناخت جنگ، علم جنگ، بررسی جنگ رو با توجه به وقایعی که در این ماه‌ها و این هفته‌های اخیر در منطقه و علل خصوص کشور ما ایران داره رخ میده، پرانتزی شد میان مباحث جاری. 3 جلسه برنامه داشتیم در مورد پولمولوژی، یعنی شناخت جنگ، این پدیده‌ای که بسیاری از جوامع دستخوش تغییر و تحول شدن، نابودی شدن، تمدن‌ها حتی ایجاد شد، کشورهایی در دل این جنگ‌ها پدید آمدند، کشورهایی نابود شدن. امروز شما دیگه نامی از عثمانی نمیبینی و کشورهای زیادی بعد از جنگ جهانی اول از دل اون امپراتوری عثمانی ایجاد شد. علل و شناخت، زمینه ها، پیامت ها، اثرات جنگ مسئله بسیار مهمی است. سرنوشت مردم یک کشور رو تحت تاثیر قرار میده و برای همین نیاز هست که ما جدای از زنده باد و مرده باد علل جنگ ها رو بشناسیم و در صدد این باشیم که اونها رو رفع کنیم یا کم اثرش کنیم که دوباره درگیر جنگ نشیم، پیامدهای جنگ بر کشور و مردم ما ایجاد نشیم. این برنامه 4 برنامه است و باز هم به علل و زمینهاش خواهیم برد. کشور ما که هر روزه به نوعی در جنگ، اخیرا هم دیدید جمهوری اسلامی که دستگاه سرکوب و کشتار خودش رو تحت عناوین جعلی قانونی به کار میگیره در دادگاه‌های فرمایشی، اقرارهایی که زیر شکنجه میگیره. افرادی مثل آقای جمشید شارمهد بگیرید تا بقیه افرادی در مناطق دیگر از کردها، بلوچها که هر روز با احکام اعدام مواجه، یک جنگ دولتی بر علیه مردم ایجاد کرده، حالا به نوعی سعی کرده جنگ دولت دولت رو هم راه بندازه. قابل پیشبینی بود اساسا وقتی شما گروه های نیابتی، شبه نظامیانی رو در کشورهای دیگر ایجاد میکنید یا تقویت میکنید و اون رو به عنوان منافع ملی جا میزنید، باید منتظر این باشید که کشورهای دیگر هم بیکار ننشینن و بر علیه شما اقدام کنند. و روزگاری این جنگ ها به شکل نیابتی بود، پشت پرده بود، اما امروزه دیگه داره کم کم علنی میشه و دیگه دولت ها خیلی راحت نشان میدن که آن که دستور میده حسن نصرالله نیست، اسماعیل هنیه نیست، اینا کارگزاران یک شخصی هستن در تهران و این جنگ عواقبش به مردم خواهد رسید. پدیده های اجتماعی و سیاسی پدیده هایی نیستند که ما فکر کنیم به ما مربوط نیست. حمله مغول ها به ایران حاصل یک اشتباه بود، یک حاکمی در اترار به نام غایرخان، تجاری رو که چنگیزخان فرستاد سر برید. مغول ها قصد حمله به ایران رو نداشت، آمده بودند که با این مردم تجارت بود، اما بیدرایتی یک حاکم در یک منطقه مرزی سبب شد که اون موج عظیم مغولها به ایران سرازیر بشه و پشتارهایی با اون هولناکی و دهشتناکی رخ بده، تمدنی رو به سمت نابودی بره. بنابراین نباید بیاندیشیم که یک شخصی نشسته ما رو به سیاست چکان، ما رو با تصمیم گیری های دولت مردان چکان. تصمیمات اونها بیش از همه به ما ضربه میزن. امروز هم اگر فرصت بشه در موردش سخن خواهیم گفت. به همین دلیلی که بحث جنگ مسئله بسیار مهمی است.
شناخت اون هم بسیار مهم. رسانه ها و دستگاه های تبلیغاتی همیشه سعی میکنن جنگ رو یک پدیده بدیهی، مطلوب، چیزی که ما باید براش اقدام کنیم نشان بده، در حالی که این خطاست. امروز من در تقویم میدیدم، جالب اینه که امروز روز شهادت و گرامی داشته محمد حسین فهمیده در تقویم جا زده، کودک 13 ساله ای که رفت زیر تانک بنابر این قرائت های جمهوری اسلامی تا بتونه در برابر یک لشکر متجاوز بیسته. ما سربازان زیادی هم داشتیم، خیلی هم رشادت کردن در زمان جنگ، اما چرا یک کودک 13 ساله که حالا بعدها مشخص شد خیلی از این داستانهایی که پیرامون او ساخته شده خالی از حقیقت، اما یک رژیم ایدئولوژیک اسطوره های خودش رو میخواد بسازه، الگوهای خودش رو میخواد بسازه، بخشی از این اسطوره ها رو در تاریخ جستجو میکنه. مثلا قاسم ابن حسن یک نوجوان 13 ساله است در کربلا که برای آرمان های عموی خودش میاد در میدان نبرد. کاری نداریم که آرمان های عموش چه بوده، اما استفاده از کودکان برای رسیدن به مقصودهای ایدئولوژیک چه معنی میتونه داشته باشه؟ کودکی که هیچ چیز رو نمیفهمه، درکی از پدیده جنگ نداره، اصلا نمیدونه اختلاف میان عموش با عبیدالله یا یزید سر چیه، نمیدونه اختلاف خمینی با صدام سر چیه، اما درس و مدرسه و خانواده رو کنار میگذاره، وارد میدان نبرد میشه. اساسا جنگ یک پدیده است که بسیاری از فضای فکری ما رو تغییر میده. من عرض کردم در گذشتم، شما اگر در حالت صلح ببینید یک کودکی توسط یک سربازی در یک کشور دیگر کشته میشه، بلافاصله خشمگین میشید، ناراحت میشید، اما در پدیده جنگ کشته شدن 10,000 کودک هم گویی یک امر خیلی ساده است، میشه گذشت. تخریب یک خانه در زمان صلح بسیار مذمومه، اما در زمان جنگ شما میبینید یک منطقه رو به بیابان تبدیل میکنه و یک عده‌ای هم دفاع میکنن، توجیه میکنه. این به خاطر اینکه جنگ خیلی از پدیده های شنیع رو برای ما قابل هضم میکنه، میگیم خب جنگه. در جنگ پرسشگری به حداقل میرسه، هیچکی سوال نمیکنه که تو کربلای چار چرا کشته شدن، میگن ما نیاز به فداکاری داریم. کسی نمیتونه جرأت کنه و جستجو بکنه که آیا این عملیات لو رفته، چه کسی فرمان اجرای اون رو داده. متهم میشه به پا گذاشتن روی خون شهدا. رژیم های ایدئولوژیک الگوهاشون رو میسازن. قاسم ابن حسن کافی نیست، حالا باید حسین فهمیده بسازن. براش یه وصیت‌نامه هم درست کردن، تو کتاب های درسی مدارس هم آوردن، یک پیامی هم از روح الله خمینی که رهبر ما هم طفل 13 ساله هست رو هم میخواندن که خانواده ها احساس کنن که خب پسر 13 ساله منم فرقی نمیکنه با اون آقای فهمیده، پس او رو بفرستن به میدان نبرد. جنگ الگوهای خودش رو تولید میکنه و مردم دیگه نمیسنجن که آیا این کودک باید به میدان بره، آیا باید سرمایه های انسانیمون رو بی جهت تلف کنیم، در راه یک ایدئولوژی اونها رو به مسلخ بفرستیم. گاهی این الگوسازی ها فضای فکری ما رو به قدری مسموم میکنه که قدرت سنجشگران اندیشی از ما گرفته میشه، که جای کودک که میدان جنگ نیست. ما حتی بعدها، حالا نیاز نیست اینجا عرض کنم، کسانی رو داشتیم کودکان خودشون رو با رضایت نامه فرستادن به یک گروه سیاسی
که من راضیم پسر من که کودکه، همین 13-14 سالش، من به عنوان پدر راضیم که این کودک من بره در ارتش آزادی بخش ملی اونجا خدمت. عجیبه واقعا این فضایی که جنگ سالاران، جنگ طلبان مهیا میکنن تا مردم بیچاره که واقعا در درون اون پروپاگاندا و دستگاه تبلیغاتی و ایدئولوژیک حذف شدن، کودکان خودشون رو به میدان بفرستن. من دیدم پدرانی که 4 تا فرزند خودش رو شهید شده دید و افتخار میکرد، در حالی که اون دانه درشای حکومتی حاضر نبودن بچه هاشون رو به میدان جنگ بفرستن. هنوز این صحنه ها جلوی چشمان ماست. ما موقع نوجوان بودیم، کودک بودیم، که جماعتی می آمدن در جماران و جاهای دیگه می نشستن که فردا می خوان برن به میدان جنگ. احمد خمینی کنار پدرش نشسته بود. خب اگر جنگ فضیلته، مجاهد فی سبیل الله بودن فضیلته، بهشت پاداشه، خب چرا احمد آقا رو می فرستید به جنگ با اون گردن کلفت و اون هیکل تنومند اون بغل امام نشسته؟ من یک بار عرض کردم تو این برنامه، همون استالینی که این جماعت ردش میکنن، یکی از همسرانش خلبان بود، در جنگ کشته شد، همسر استالین. یکی از فرزندانش اسیر شد در جنگ، آلمانیا خواستن اون رو تعویزش بکنن با یکی از اون جنرال هاشون، استالین قبول نکرد. یکی از فرزندانش هم تو جنگ کشته شد. اما روح الله خمینی، احمد آقا کنارش نشسته تو پناهگاه در حفاظت کامل، اما جوان مردم، رهبر ما اون طفل 13 ساله است. خب چرا الگو نگرفتی احمد آقا رو نفرستادی؟ نوه هاتون رو نمیفرستی؟ یکی از علل وقوع جنگ استبداده. چرا استبداد اثر داره؟ حالا عرض میکنم خدمتش. ما در دموکراسی ها یکی از دلایلی که مدافعان دموکراسی در مورد صحبت میکنن اینه که در دموکراسی ها صلح به آسانی و راحت تر از استبداد محقق میشه. دلیلش اینه که انسان ها میل به صلح و آرامش دارن. ویژگی انسان این نیست که بره بجنگه مگر مورد تعرض قرار بگیره. حالا این تعرض ممکنه تعرض مالی و جانی و اینها باشه، دفاع بکنه از خودش، وگرنه انسان ها تمایل به جنگیدن ندارن. حفظ نفس یکی از مسائلی است که انسان ها براش عقلانی فکر میکنن، تعقل میکنن. حفظ مال، انسان ها برای حفاظت از اونها محافظه، جنگ اونا رو از بین میبره. طبیعی که انسان ها تمایل به جنگ ندارن. در دموکراسی ها هست که وقتی اوغلای جامعه و مردم میشینن فکر میکنن، به دلیل میلی که نسبت به صلح دارن کمتر به سمت جنگ میرن. دومین ویژگی این که کار جنگ کار افراط‌گرایان در هر جامعه هم هست، اما اینا اقلیت. در دموکراسی ها چون اکثریت هستند که خط مشی دولت ها رو تعیین میکنن، تا ضرورت اقتضا نکنه وارد جنگ نمیشن. اما در نظام های استبدادی چون یه اقلیتی قدرت دارن و اینها اگر جنگ طلبن به راحتی میتونن جنگ رو بندازن. بسیاری از رژیم های استبدادی رو شما نگاه کنید که شروع کنندگان جنگ بودن، حاصل تصمیم جمعی است، گروهی است. اونا هستن که میشینن تصمیم میگیرن که ما بریم بجنگیم. مسئله دیگر عقلانیت در منافع ملیه. کی تشخیص میده منافع ملی چیه؟ الان شما در جمهوری اسلامی نگاه بکنید، کی تشخیص میده منافع ملی چیه؟ یه شخصی نشسته در یک جایی به نام بیت رهبری، او تعیین میکنه منافع ما چیه. اگر 70 میلیون ایرانی بگن نه ما قصد جنگ با اسرائیل و امریکا رو نداریم، مثلا نمیخوایم با دنیا بجنگیم، آقا ما ملتی جنگجو نیستیم،
ما یه شخصی اونجا نشسته، او تصمیم میگیره منافع ملی ما اینی که الان بریم بجنگیم. خود منافع ملی هم در دو دستگاه تبیین میشه، یک دستگاه آرمانگرایی، یک دستگاه واقعگرایی. من در بحث سیاست خارجی عرض کردم رژیم هایی که آرمانگرا هست مثل جمهوری اسلامی، یا آرمان هایی در این ایدئولوژی وجود داره که ما باید این آرمان رو در جهان منتشر کنیم، کاخ سفید رو بریم حسینیه بکنیم، جهان غرب رو با اسلام آشنا بکنیم، اسلام رو فراگیر بکنیم، صدور انقلاب کنیم. اوایل انقلاب این بحثا مطرح بود، نه آرمانگرایی ها بود، دفاع از مستضعفین جهان به عهده ماست. ولی بخشی از این مستضعفین مثلا هستن در فلسطین، ما باید بریم نجاتشون بدیم. کی به شما گفته دفاع از مستضعفین وظیفه شماست؟ قرآن. یه آرمانی تعریف شده، یک ملت 80 میلیونی با تاوان بده، دفاع از مستضعفان جهان، صدور انقلاب، اینا آرمان گرایی است. اما واقع گرایی یعنی که ما بسنجیم آیا جنگیدن منطبق با منافع ملی ماست؟ آیا ما نیاز اصلا به جنگ داریم؟ نیاز داریم هر روز با دنیا با گروه های مختلف سر ستیز داشته باشیم؟ این نگاه واقع گرایی است. در جمهوری اسلامی آرمان گرایی بر واقع گرایی برتری داره. عمده حجم سیاست گذاری های رژیم جمهوری اسلامی بر روی آرمان گرایی است، یه بخش کوچیکیش واقع گرایی است. واقع گراییش اونجاست که حفظ نظام از اوجب واجباته، یعنی اگر نظام در خطر قرار بگیره ما حاضریم آرمان هامون رو کنار بزنیم بریم سراغ واقع گرایی، یعنی ما بمونیم. این حرفی که خمینی میزنه حفظ نظام اوجب واجباته، اون واقع گرایی است. اما این در کجا معنا داره؟ زمانی که آرمان گراییشون به ته خط برسه. اما زمانی که ملت تاوان داده، 8 سال این ملت تاوان داد که راه قدس از کربلا میگذرد، 8 سال این ملت تاوان داد که جنگ تا پیروزی، تا رفع فتنه، 8 سال این ملت کشته و زخمی و مجروح و خسارت دید که آقا میخواست صدور انقلاب کنه. این ملت هنوز تاوان میده به خاطر اینکه میخوایم با استکبار بجنگیم، از در سفارت مردم میریم بالا. و مردمی که نگاهشون واقع گرایی و عقلانی نیست هورا میکشن، یادشون میره که بعداً چه بر سر اونها خواهد آمد. واقع گرایی در کجا معنا داره؟ 1. در رژیم های غیر ایدئولوژیک، 2. در رژیم هایی که دموکراتیکن، یعنی نمایندگان مردم نشستن تو مجلس اونجا بحث میکنن که آیا اصلا مردم ما جنگ میخوان؟ آیا جنگ به صلاح ما هست؟ آیا توانایی و استعداد تجهیز نیرو و تجهیزات اصلا داریم؟ اصلا تو دنیا دوست و آشنایی داریم؟ شما نگاه کنید همین جمهوری اسلامی تمام تخم مرغاشو گذاشته تو سبد روسیه و چین. هر بار هم کشورهای دیگر آمدن نسبت به جزایر ایرانی صحبت کردن، این روسا طرف اونا رو گرفت، این چینی ها طرف اونا رو گرفت. این واقع گرایی است؟ رژیمی که هنوز دوست و دشمنشو نمیشناسیم. هنوز خادم و خائن رو نمیشناسه. خب این هزینه رو کی میده؟ ما مردم عادی. در رژیم های استبدادی من بارها عرض کردم تحریم بیشترین ضربه رو به مردم میزن. کشورهای غربی تحریم میکنه، بله، اما ما مردم چرا خوشحالیم؟ یه عده میان میگن تحریم به رژیم ها ضربه میزنه، بله ضربه میزنه 100%، اما بیشترش به مردم میرسه. چگونه؟ به دلیل اینکه استبداد منابع رو دست خودش داره. حالا نفت اگه تحریم بشه خب بشه، رژیم ضربه میخوره، بله،
یعنی میلیون تومنش میشه 5 میلیون تومن، مثال ارز میکنم. اما توزیع منابع دست رژیمه، یعنی او 5 میلیون تومنی رو که کم شده از جیب خودش پرداخت نمیکنه، از جیب مردم میزنه. او نمیاد نازل و اوباش و کارگزاران خودش رو بیجیر و مواجب بذاره. میگه نیاز نیست مدارس رو تعمیر کنید، نیاز نیست بیمه بدید، نیاز نیست دارو وارد کنید، نیاز نیست کارهای عمرانی انجام بدید، اما هشت و شعبی حقوقش سر موعد باید پرداخت بشه. حسن نصرالله تو اون زیرزمین ها نباید بیرون پول بمونه. اسماعیل هنیه باید با همسران و گروه های دیگرش تو قطر صفا کنیم، اما مردم ما نیاز نیست. تحریم به رژیم ضربه میزنه بعد، اما رژیم اون رو به پای مردم میذاره. مگه تحریم ها آبونان سیدعلی رو قطع کرده؟ هر روز آقازاده‌هاشون پولدارتر. اون بابک زنجانی ها که می آمدن تحریم دور می زدن، اینا همه با همون بزرگان در ارتباط. ما مردم باید اینا رو بفهمیم. اثر تحریم در درجه اول به ما میرسه، در درجه دوم به رژیم. هیچ امر سیاسی وجود نداره که ما مردم تاوان نداده باشیم. همیشه توده ها و مردم بیشترین تاوان رو دادن، از جنگ، از تحریم، از شورش، از هر چیز دیگری. این رژیم درآمدش کم میشه، یه بخشی از مملکت رو میفروشه، کاری نداره برای اینا. یه قرارداد 20 ساله میبندیم با چین، مفادش هم کاملا مشخص نیست، دروغ میگن تبلیغات علی ما داریم با چین کار. اما تو اون قرارداد چی اومده کسی میدونه؟ نه، چون نظام دموکراتیک نیست، روی جمعی تصویب شده تمام شده. ده کدوم قرارداد جمهوری اسلامی شفافه؟ هیچ کدام. بنابراین استبداد منافع ملی رو از قبل خودش تعریف می‌کنه. حالا این منافع ملی رو در ایدئولوژیش یا در فکر خودش یا در اون جمع اولیگارشایی که هستن تبیین می‌کنه. امروز بجنگی، امروز یه همچین حرکتی انجام بدیم، یه همچین قراردادی بدیم، اما مردم چی؟ نمایندگانشون چی؟ هیچ. در دموکراسی ها هست که اوغلای جامعه اگر حتی احساس کنن یک جنگی هزینه های زیادی داره میکنه، جنگ ویتنام، جنگ های دیگه، بلا فاصله دولت رو تحت فشار میذارن که جلوی هزینه های بیشتر گرفته بشه. در نظام استبدادیه که بعد از فتح خرمشهر وقتی عاقلی تو اون جامعه وجود نداره یا جرأت نداره حرف بزنه، یه آخوندی میاد 6 سال دیگه جنگ رو ادامه میده بدون اینکه احساس کنه خب این 2 سال تاوان دادیم، حالا ما که شروع کننده جنگ نبودیم، دیگری آمد، ما هم وظیفه داشتیم دفاع بکنیم، بسیار هم عالی. اما بعد از 2 سال چرا جنگ رو تمام نمی کنیم؟ نه، هوا برمون داشته که میخوام بریم قدس، بریم صدام رو هم بندازیم. و اگه تو اون جامعه اوغلا وجود داشتن که این جنگ این همه طول نمی کشید، اگه تو این جامعه اوغلا تصمیم گیرنده بودن این همه نزاع و درگیری با اسرائیل و امریکا رخ میده؟ تمام کشورهای عربی آباد شد. اونا یاد گرفتن که راه سعادت یک مملکت جنگ نیست، صلح، دوستی. اما 80 میلیون ایرانی نشستیم فکر میکنیم که رژیم داره این کارا رو میکنه برای ما، تصمیم میگیرن و تاوانش هم ما میدیم. بنابراین در دموکراسی ها هست که وقتی اوغلا تصمیم میگیرن منافع ملی به درستی تعریف میشه، سیاست گذاری ها به درستی تبیین میشه، هر کسی در مقامی قرار نمیگیره که به جنگ دامن بزنه. در اینجا یک نکته عرض کنم، جنگ همیشه مدافعانی هم داره. در هر نظم سیاسی جنگ طلبان وجود داره. شما در دموکراتیک ترین کشور دنیا هم نگاه بکنید، جنگ سالان هم هستن، در امریکا هستن، در اروپا هستن.
کسانی که از جنگ منتفع میشن. جنگ ویژگی های خاص خودشو داره، جنگ اقتصاد خاص خودشو داره. زمانی که فضا جنگی میشه، بخش عظیمی از اقتصاد به شکل مستقیم درگیر جنگ. اسلحه بخریم، به سربازانمون باید کمک بکنیم، با کشورهای خاصی ارتباط برقرار بکنیم. خب این اقتصاد جنگ میره تو جیب یه عده‌ای، کسانی که تأمین کننده سلاح هستن، کسانی که تأمین کننده قطعات هستن، اینا سود میبرن از جنگ. دومین اقتصادی که در جنگ ایجاد میشه اقتصاد سایه است، یعنی در جایی که افرادی که احساس میکنن میشه احتکار کرد، میشه قاچاق کرد، میشه از قبل کارهای سیاه و غیرقانونی پول در آورد. در هر جنگی این افراد وجود دارن. تحریم اقتصاد خودشو میاره. و بابک زنجانی ها چطور پول دار شدن؟ کسی اینا رو میشناخت؟ نه. اینا همون اقتصاد در سایه است. اینا از تحریم نفع میبرن. تحریم باعث میشه که کالاها راحت نیان. خب یه آقای میاد یه شرکتی در جایی داره یا تأسیس میکنه، میگه از قبل من تحریم ها رو دور میزنیم. چهار تا بانک هم تو ترکیه و جای دیگه با ما کار میکنن، آقای رضا زراب و نمیدونم افراد دیگر از طریق اونو کار میکنن، صرافی ها و اینا. یه کالایی که باید با 10 تومن به دست مردم برسه از قبل تحریم با 100 تومن به دست مردم میرسه. این قیمت در این کشور مبدأ بالا نرفته، در فرایند رسیدن به دست مردم بالا رفته. برای همینه که تحریم خیلی رو پول دار کردی در ایران. آقازاده هایی که شما میبینید یک شبه به اونجا میرسن، دلیلش اینه که دارن تحریما رو دور میزنن. یکی از اونها این پسر، این آقای شمخانی بود، دبیر شورای امنیت ملی، یه اسمی هم گذاشته بود هکتور، نمیدونم چی داستانایی. هستادش که دیگه جدیدن بیرون اومده، همشون همینن، حالا یکیشو بیرون اومده. خب اینا در چه فضایی صاحب ثروت میشن؟ چطور نفت رو میتونن با بعضی از شرکت ها معامله بکنن با یک شرکت سوری؟ از قبل تحریم. خب منی که از تحریم پول دار میشم، آیا حاضرم تحریم رفع بشه؟ حالا بابام هم که شورای عالی امنیت ملی، تیم خودش رو هم داره، دسته خودش رو هم داره. مونده ما مردم نمیفهمیم اینا رو، که چرا یه عده‌ای به تحریم دامن میزنن؟ چون نفعشون در اینه. یه عده‌ای با شرکت‌های سوری یا جای دیگه قرارداد می‌بندن قطعات و تجهیزات نظامی بیاریم. خب اونا دنبال جنگن، اگه جنگ نباشه که قطعات به کار نمیاد. کشورهایی که صلح طلبن، اون بودجه اساسی که به جنگ اختصاص داده میشه میذارن به بهداشت، میذارن در آموزش پرورش، میذارن در جاده سازی، شهرسازی، کارهای فرهنگی. اما وقتی مملکتی در جنگ، تمام این بودجه ها رو شما باید از اونا بگیری بدی به اون نظامی ها، بدی به اون جنگ سالارا، یه کالا رو با 10 برابر قیمت بخری. امروز تو اخبار می دیدم که قرار شده بودجه نظامی جمهوری اسلامی 200% افزایش پیدا بکنه. حالا مملکتی که پول نداره، حالا میخواد این بودجه رو هم اختصاص بده به بخش نظامی. خب این از کجا برمی داره؟ از همون بخشایی که من عرض کردم، دقیقا بخشایی که به توسعه مربوطه. به جای که مدارسمون رو نوسازی کنیم، مجبوریم پادگان بسازیم. به جای که استاد خوب استخدام کنیم، معلمانمون رو حقوقشون رو بدیم، میایم برای نظامیان پول خرج میکنیم. اگه مردم ما نیان، از کشورهای لبنان و جاهای دیگه مزدور استخدام میکنه به اینا پول. معلمین ما که تا دیروز اعتصاب میکردن به خاطر حقوق و مزایا، اصلا مهم نیست برای این نظام. مهم اینه که سردار فلانی تأمین باشه. مهم اینه که اون جنگ طلب ها تأمین باشن. پس وقتی فضا جنگی میشه،
هم یک اقتصاد مستقیم جنگ ایجاد میشه، هم یک اقتصاد سایه. کسانی که با زد و بند و ارتباط و چیزهای دیگر فضای جنگی رو مفید میبینن به دنبال کسب درآمد، و اقتصاد عمومی یا همون اقتصاد مردم بیشترین ضربه رو میخوره. بنابراین فکر نکنید که مثلا جنگ یک مسئله است که اصلا به ما مردم مربوط نیست. نه، در جامعه ای که اوغلا وجود ندارن منافع ملی درست تعریف نمیشه در مجلس، در دولت، بلکه همه در راستای منویات یک آقایی است یا یک گروهی است یا یک ایدئولوژی است که اونا به ما گفتن که چی خوبه چی بده. ما هم باور میکنیم. نکته دیگری که دموکراسی ها با جنگ فاصله میگیرند و استبداد بیشتر به جنگ دامن میزنه اینه که تاوان جنگ رو مردم میدن. یعنی مردمی هستن که در کوچه و خیابان ها دارن بسیج میشن که برن در میدان جنگ. شما فکر کنید اون پدری که داره از بچهش خداحافظی میکنه که بلند شه بره در جبهه جنگ بجنگه، اون پسری که داره از مادرش جدا میشه، وقتی اینها میرن در جنگ و کشته میشن، اثری که بر روی خانواده او بار میشه چه اندازه است؟ اون پدری که داره کار میکنه، مهر و محبت او بالای سر بچهشه، دیگه محروم میشه. این مردم تاوان میدن، بنابراین بیشتر از همه وضعیت جنگ رو درک میکنه. وضعیت جنگ ایران و عراق رو باید برید از دزفولی ها بپرسید، از خرم شهری ها بپرسید، نه از خامنه ای تو بیت رهبری، نه از خمینی تو جماران، نه از ولایتی که تو کاخش نشسته تو تهران. اونا که بی خانمان شدن، اونا که آواره شدن. شما فضای ابتدایی جنگ ایران عراق در نظر بگیریم، شهرهایی که خراب شدن، هنوزم درست نشدن خیلی هاشون. مردمی که یک خانه ساختن، یک کسب و کاری را انداختن، مجبور شدن خانه هاش رو ترک کنن. انسان ها در صف مقدم جنگ هستن، از همین مردم طبیعیه که اونها احساس میکنن که جنگ اول از همه به ما ضربه میزنه، بچه منو میگیره، مال من رو تلف میکنه. بنابراین چرا باید بجنگم؟ چرا باید جنگ طلب باشه؟ در حمله اسرائیل شما دیدید 4-5 نفر از این سربازها و جوانان این مملکت تو ارتش کشته شد. پسر خامنه ای کشته شد؟ نه، تو پناهگاهشه. اون پدری که من دیدم تصاویرش رو که گریه میکرد که فرزندم تکه تکه شد، از همین مردم بچهش رو فرستاده بره خدمت سربازی، برگرد خونش. اون جوانانی که تو جنگ کشته میشه از دل همین مردم عادی، مردم عادی که هیچ گونه تصمیم نگرفتن که ما بجنگیم یا نجنگیم. یه آقای دیگه ای، یه مستبدی تصمیم گرفته ما بریم بجنگیم. بنابراین در دموکراسی ها چون مردم تاوان میدن، در نتیجه اونها هستن که تمایلی به جنگ ندارن، احساس میکنن این پول مالیات ماست. چرا ما باید صرف جنگ کنیم؟ همین دلیل در برابر جنگ طلبی مقاومت میکنیم. اما استبداد تاوان نمیده، تازه افتخار جنگ هم به نام خودش مینویسه. در کل تاریخ بشر نگاه بکنید، صحبت از ناپلئون. خب ناپلئون کی بود؟ تنهایی رفته به جنگ؟ نه، یه عده مردم فرانسه و ایتالیای بیچاره که به دنبال جنگ طلبی او بودن کشته شده. زمانی که استالین به خودش عنوان ژنرالیسمو میداد، آیا او رفته بود در صف مقدم جنگ؟ نه، بسیاری از کشته شدگان مردم بدبخت روسیه بودن. در آلمان نازی همین، پیروزی ها به نام فیلد مارشال هاست،
اما گلوله ها و خیلی چیزهای دیگه برای مردمه. رو نگاه بکنید اون عواقب جنگ جهانی دوم، شهرهایی مثل درستن و هامبورگ و اینا ویران شد. سران نازی که تو پناهگاه ها بودن، برخیشون هم خودکشی کردن اون آخر، برخیشون هم رفتن در دادگاه نورنبرگ. هم مردم عادی تو هامبورگ بودن، تو درستن، تو جای دیگه بمب های کشورهای دیگر بر سرشون میومد. در دموکراسی ها مردم چون تاوان میدن در برابرش میست، حاضر نیستن به هر قیمتی به این جنگ ادامه بده. اما جنگ خب طبیعیه منافع یه اقلیتی، جنگ طلبان و جنگ سالاران رو تأمین میکنه. عرض کردم در جنگی که شما نشان فتح میدی به این آقای حاجی زاده، وگرنه در دوران صلح حاجی زاده چیکار میتونه بکنه؟ هیچ، نه مایه ای داره، نه کاری میتونه از دستش برده. فقط در زمان جنگی که میتونه خودشو بالا بکشه. طبیعیه بر طبل جنگ بکنه، به دنبال جنگ باشه، زورش برسه میزنه، زورش هم نرسه هواپیمای خودی رو میزنه، هواپیمای مسافر بری. بعد به این جنایتکار مثلا نشان فتح هم میده. مشکل دیگر استبداد برمیگرده به اون الگوها، اسطوره ها. انسان های مستبد یه ویژگی دارن، با هم پالگی ها، با هم همرده های خودشون رقابت میکنه. یعنی شما فرض کن سلیمانی آدم مستبد، نگاه میکنه ببینه تو تاریخ اونایی که شبیه او هستن چیکار کردن که محبوب شدن. وقتی تاریخ رو ورق میزنه میبینه یکی از مهمترین کارهایی که سبب محبوبیت دیکتاتورهاست جنگ. شما غالب دیکتاتورها رو نگاه بکنی، اونایی که خیلی معروف هستن کسانی هستند که اهل جنگ بودن، به جنگی را انداختن، یه پیروزی، یه فتوحاتی. بدون جنگ اصلا شما نمیتونید یه آدمی رو در مقام مثلا یک شخص شاخص بدید. موای موسولینی همین نگاه ها رو داشت. حالا زورش نمیرسید به کشورهای دیگه، به حوشه حمله میکرد، به لیبی حمله کرد. برخی از دیکتاتورهای دیگه هم همینطوری هم. صدام حسین مثلا صحبت از قادسیه دوم میده. چرا؟ چون احساس میکنه که برای اینکه تو تاریخ ماندگار بشه مهمترین ویژگی جنگ. اگه من بتونم به سرزمین خودم چیزی اضافه بکنم یعنی کار خوبی کرد. شما به پوتین نگاه بکنید، بنابراین این الگوها بسیار بسیار راه رو باز میکنن برای دیکتاتورها که خودشون رو جای اون افراد بذارن. حالا مثلا بگه ناپلئون دوم، خالد ابن ولید دوم، این همون الگوهاست. کسانی که در مقام دیکتاتور به دنبال القاب و عناوین با جان مردم با اون سرزمین بازی میکنن. جنگ سالارانشون هم همینطور. آره که محبوب بشی باید بتونید آدم بکشی، وگرنه قاسم سلیمانی نمیشید که. شما برید کارنامه قاسم سلیمانی رو مثلا نگاه بکن. عمران آبادانی ایجاد کرده، کار فرهنگی کرده، چیکار کرده؟ کارنامه‌شو که نگاه میکنیم آدم کش. حالا کودک بوده در سوریه، یا کودکی بوده در عراق، یا زنی بوده در یه منطقه دیگه. اینا الگوها میشن. دیگری هم که تازه آمده او هم میخواد بشه قاسم سلیمان. چه بکنم، منم از راه او رو برم. اینکه مجسمه این افراد رو درست میکنن یا براشون شعر و ترانه میگن،
دخترشو میارن، پسرشو میارن، یا افراد دیگه، برای اینکه میخوان به گروه های دیگر جامعه بگن ببین اینطوری مورد مدح و ثنا قرار میگیری، مثل حاج قاسم باش، برای ما کار کن، سرباز ولایت، رو سنگ قبرش میشه سرباز ولایت. چرا؟ چون همون آرمانگرایی آقای خامنه‌ای رو اجرا میکنه. بریم بشار اسد حفظ کنیم، یه دیکتاتوری تو سوریه بر علیه مردمشه. ما نمیریم مردم سوریه رو حفظ کنیم، میریم بشار اسد رو حفظ کنیم. حالا بشار اسد حفظ شد، بریم مدافع حرم باشیم. حرم کیه؟ زینب و نمیدونم افراد دیگر، بریم اونا رو حفظ کنیم. یعنی همون آرمان ها، ایدئولوژی ها، اسطوره هایی که تو اونا هستن. یه ده جوانان این مملکت هم برداشتن بردن، مشخص نشد چه شد. مدافعان حرم. و اینها میان الگوسازی میشه برای جامعه. هم رهبرانشون میخوان برای اینکه کارنامهشون پربار بشه، به مدال هاشون اضافه بشه، این راه رو برن. هم سردارانشون. یکی از مهمترین مشکلات استبداد ایجاد جنگ داخلی است. یعنی علاوه بر اینکه جنگ بین المللی و منطقی ایجاد میکنه، به شکل خیلی خیلی ویژه تری مستعد جنگ داخلی هست. دیکتاتورها یه ویژگی دارن، اگه زورشون برسه به کشورهای دیگر سعی میکنن حمله کنن، اما اگه زورشون به کشورهای دیگه نرسه قدرت خودشون در داخل نشون میدن. جمهوری اسلامی قاسم سلیمانی کشته میشه، زورش به امریکا که نمیرسه، یه هواپیمایی داره میره او رو بزنیم. اسرائیل حمله میکنه، ما نمیتونیم دفاع کنیم، بریم 4 تا زندانیمون رو اعدام کنیم. خطر دیکتاتوری ها اینجاست که اگر در بیرون شکست بخورن یا ناتوان باشن، این سرخوردگی تبدیل میشه به پرخاشگری و این پرخاشگری رو در درون نشون میدن. مثل یه پدر تو اداره نشسته، رئیس توبیخش میکنه، او که روزورش به رئیس نمیرسه، میاد خونه بچهش میزن، با همسرش بد رفتاری میکنه. چرا این کارو میکنه؟ به خاطر که سرخوردگی در جای دیگر رو با پرخاشگری در جای دیگه جواب میده. جمهوری اسلامی هم همچین رژیمیه. همه رژیم های استبدادی اینطوری هست. یعنی اول یه وعده میده، یه قدرت نمایی سوری و کلامی در تبلیغاتشون وجود داره، حالا که در بیرون شکست میخورن اون ادعاشون باطل میشه، در درون قدرت نمایی میکنه. طرف در نظم اطلاعاتی شکست میخوره، یه رژیم دیگری اطلاعات خیلی قوی تری داره، میاد کل اسناد هسته‌ای مملکت رو میبره، میاد سرهنگ سپاه رو در تهران بازجویی میکنه، اتاق خواب هنیه رو میزنه. خب این شکست اطلاعاتیه. خب ما چیکار بکنیم؟ آیا بپذیریم شکست خوردیم؟ میگیم نه. 4 تا بلوچ رو میگیریم، میگیم یک گروه تروریستی پیدا کرد. 3 تا کرد رو میاریم، میگیم بفهم نگاه کن اینا جاسوس بود. یعنی دستگاه اطلاعات ما سرخورده نمیشه، قویه. اینه که شکست استبداد در بیرون توحش او در درون رو ایجاد میکنه. همین اعدام آقای شارمهد و خیلی دیگر از افراد در راستای همین مسائل قابل فهمه، که انسان وقتی سرخورده میشه شروع میکنه در درون مقصریابی، چون بیرونی رو نمیتونه بزن، حضورش نمیرسه، شروع میکنه فرافکنی. بازیابی قدرت. بریم 4 نفر آدم رو بگیریم، بگیم اطلاعاتمون ضعیف نیست، ما خلل اطلاعاتی ندادیم، شکست اطلاعاتی ندادیم، ما خیلی قویم. بنابراین رژیم های استبدادی در درون خودشون به شدت بحران ایجاد میکنن.
جنگ های داخلی زمینه هاش برمیگرده به همون مسئله بس استبداد. زمانی که شما مردم رو به مشارکت نمیگیری که در رژیم های استبدادی است، اونا زیر زمینی میشن، اونا اسلحه به دست میشن، میشن جیش العدل، میشن گروه های مختلف. اما ریشش برمیگرده به اینکه استبداد نخواست اینو کار بکنه. وقتی زمینه ایجاد میشه، کشورهای دیگه هم میان کمک میکنن به این گروه ها. یعنی دولت مرکزی تو رو به بازی نمیگیره، اشکالی نداره، من بهت اسلحه میدم، از حق خودت دفاع. رژیمی که منابع رو به نزدیکان خودش میده، یعنی توزیع و تخصیص منابع رو به نزدیکان خودش داده، برای مردم تنفر ایجاد میکنه، برای گروه های مختلف جامعه تنفر ایجاد میکنه، حتی در درون خود نظم نظامی جامعه. شما همه بودجه رو بده به سپاه، به یه سری دانه درشت های سپاه، خب بقیه گروه ها چه میشن؟ در خصوص نظام های استبدادی وقتی دچار تحریم هم که میشن، منابعشون کم میشه. وقتی منابع کم میشه، شما مجبورید یه عده قلیلی رو راضی نگه داری، چون پولت نمیرسه به همه پول بدی، در نتیجه مجبوری اون سوگلی ها، اون افرادی که دوروبرت هستن، به اونها اعتماد داری، به اونها برسی، و این باعث میشه گروه های دیگه به شدت ناراضی بشن، سرخورده بشن، بگن خب فرق من مثلا ارتشی با این سپاهی چیه؟ فرق من نیروی انتظامی با اون ارتشی چیه؟ چرا اون یکی بیشتر داره من ندارم؟ چرا حسن نصرالله باید تو زیر زمینش 500 میلیون دلار، 1 میلیارد دلار باشه، ولی من زن و بچه‌ام نان نداشته باشم بخورم؟ این نیرو بعدها مستعد این میشه که همون اسلحه رو بر علیه دیکتاتور به کار بگیره. یعنی دیکتاتورها یا مستبدینی که فکر میکنن که خب حالا ما یه عده سوگلی دور و بر خودمون داریم، به اینها میرسیم، در خطا هستن، بلافاصله فرصت مهیا بشه، اونا بر علیه همین گروه اقدام خواهند کرد. توزیع منابع، حالا مردم که دیگه جای خود، این افرادی که میبینید امام جمعه فلان شهر رو میکشن، در گذشته هم بود دیگه، امام جمعه نمیدونم شهر دیگری رو کشته بودن، امروز کازرون رو میکشن، فردا جای دیگر رو، به خاطر اینکه میبینن وضعیت جامعه رو، میبینن که چرا من جانباز یا من شهروند عادی ندارم، اما اون پسرکی که تازه از حوزه فارغ التحصیل شده، شده امام جمعه، میتونه به راحتی وام بگیره، به راحتی شغل داره، بچهش تأمینه، اما بچه من تأمین نیست. خب این نفرت ایجاد میکنه. جنگ داخلی مگه حاصل چه چیزی است؟ همین نفرات رو شما در مقیاس بزرگتر در نظر بگیر. گروه های قومی به جان هم میافتن. چرا؟ چون منابعی که مثلا من به قوم الف دادم خیلی بیشتر از قوم ب. آقا بلوچ ها اسلحه به دستن. خب عزیز من اول برو نگاه کن چرا اسلحه به دستن؟ آیا به اونها همون اندازه رسیدی که به بقیه جاها رسیدی؟ کورت ها اینطوری هن، اون یکی اونطوریه، اینا فرافکنیست. شما اگر میان بچه ها هم تفاوت و تبعیض قائل باشی، این تفاوت و تبعیض فاحش باشه، اون بچه هم تو رو ترک میکنه، با اینکه میدونه پدرش، اما ترکت میکنه. چه برسه در درون یک کشور که مردم دولت رو از خودشون ندونن. بسیاری از ریشه های جنگ های داخلی حاصلش انباشت بسیاری از تبعیض هاست. اگر فرصت مناسب باشه، مثل بیماری میمونه، هزاران ویروس در بدن ماست، اما خودش نشون نمیده. زمانی خودش نشون میده که بدن ما ضعیف شده باشه، اون وقت که اون بیماری به شدت خودش نشون میده. نظم سیاسی هم همینطور. امروز سرکوب کردی معلمان رو، وکلا رو، دانشجویان رو، مادران دادخواه رو، اما زمانی که تو ضعف قرار بگیری، همینها با شدت بیشتری نظم سیاسی تو رو برهم خواهند زد، نظم استبدادی تو رو برهم خواهند زد. صدای بسیاری از مسائل سیاسی بعدن بیرون میاد،
و اتفاقا چون اینها یک انباشت تنفر در اون هست، به شدت هم خودشون نشان میده. شما اگر نگاه بکنید در درون انقلاب ها، یکی از مسائلی که بعد از انقلاب کشتارهای عجیب و غریب داشت همون انباشت تنفر بود. دیدید میگن دوران گیوتین در فرانسه. توماس پین در پاسخ به ادموند بک جمله جالبی میگه، میگه بله شما دیدید این گیوتین ها رو، اما اون چیزی که سبب این تنفر شد رو ندیدید. شما امروز نگاه بکنید به مردم ما چه حجم از تنفر در درون جامعه نسبت به این دولت مردم وجود داره. آیا این حاصل اینه که مردم ما متنفرن؟ از اول اینطوری بودن؟ نه، آنقدر سرکوبشون کردید، آنقدر کشتی، اونقدر به جوانان مردم تجاوز کردید، به دختران مردم تجاوز کردید، بعد منتظر مردم متنفر نباشن؟ چرا مردم ما پرخاشگرن؟ پرخاشگری حاصل همون انباشت سرکوب هاییست که شما ایجاد کردید. و متاسفانه هر روز هم به جایی که کار رو درست کنن یه قدم بهتری بردارن، بدتر میکنن. و این فاجعه بعدها دامنگیر همین کسانی خواهد شد که امروز سکوت میکنن در نظام، اون سردار سپاه و ارتشی و اینایی که میگن آقا به ما چه. یادشون باشه فردا این انباشته تنفری که در مردم وجود داره یعنی اونا رو میگیره دیگه. اوغلای جامعه هم هرچی بگم مردم نمیپذیرن. سلیمانی بیاد بگه آقا نکن، یا عزیز من مگه تو تاوان دادی؟ بچه منو کشتن، خواهرزاده منو کشتن. توماس پین رو فرستادن در زندان در فرانسه، یعنی یکی از بزرگترین رهبران انقلابی رو. چرا؟ چون مخالف اعدام لویی 16 بود. گفته تو زده انقلابی رو. فضا اینطوری میشه. و وقت برنامه‌مون هم به اتمام رسید. سپاسگزارم از آقای شهرتی و تلویزیون پارس. در برنامه بعد سعی میکنیم جمع‌بندی کنیم مسئله جنگ رو و عواقب جنگ رو و اینکه چطور میشه از این مسئله جنگ تا حدود زیادی پرهیز کرد و سرنوشت کشور رو در صلح و آرامش و صفا شکل داد. سپاسگزارم آقای شهرتی عزیز و تلویزیون پارس. تا برنامه دیگر که در خدمت شما باشیم، موفق باشیم. Thank you.